شاید فکر کنی که آجی این باز داره غروبی سوسکی اینترو رو بعد از تمرین میگیره، باز یادش رفت یا وقت نکرده و اینا، ولی باور کن صبح زوده و شاید فکر کنی که صبح خیلی زوده که الان مثلا هوا هنوز گربه میشه، ولی نه آجی بارونه. باور کن دیروز آفتاب بود، یعنی دیروز با تیشرت گرمم شده بود. آره دیگه این شکلیه دیگه، اشکال نداره، ولی خب من ترجیح میدم اینجوری باشه، هوا بیشتر حال میکنم. نوید بخش پله پله نزدیک شدن 2025، کریسمس 2025 باست و آرنولد کلاسیک 2025. آرنولد کلاسیک که حالا متاسفانه هادی نیست توش دیگه. البته چرا متاسفانه، نه به نظرم همون چیزی که ما خیلی کم ازش استفاده بکنیم، یعنی منطق توی لول هادی اینا دقیقاً چیزیه که بیشترین پاسخگویی رو داره براشون، رو این حساب که تو کوچکترین حرکت خارج از منطق و غیر قابل توجیهی انجام بدی. غیر قابل توجیه معنی داره توجیه ناپذیر. آره اتفاقی که آجی اینو بذار روشن کنم، نمیدونم ولش کن، بذار همینجوری وایب ویدیو وایب. آره بعد میتونه منجر به یه آسیب و اصلا پایان دادن به دوره حرفه‌ای ورزشت بشه. میدونی به چی میگم؟ بنابراین درست کاری میکنه که یه خوجی ترمز نداره یارو، فکرم ترجیح میده در رو باز کنه با پا ماشین رو نگه داره ولی ترمز نکنه. دمش گرم خدایی. آره anyways ای ما اینا حرف ما رو قطع میکنن، نمیگن ما داریم صحبت میکنیم دیگه، میبینی؟ خلاصه که منظورم اینه که تو منطقیه که اونجا تو اون لول برگردی بگی که آره آجی مثلا من الان یه المپیایی مسابقه دادم که واقعا هم بنده خدا دیگه صد خودش رو گذاشت تو اون لول رژیم اونجوری تمرین کردن، یه همچون کاندیشن و کاتی رو آوردن، میدونید؟ و به نظرم تو حتی فشار روانیش هم در نظر بگیری، آخرش هم بیان بگن نه شما میدونی اول نبایستی میشدی، بعد حالا به هزار دلیل دیگه چه میدونم، ما هم که خبر نداریم 100% چیه. خدایی امسال حالا چه میدونم نباید دوم میشد دیگه اصلا، یعنی شاید بهتر بگم نباید سمسون اول میشد. میدونی به چی میگم؟ اینجا رو هم بستن امروز. پایین آجی زیرگذر باید رد شیم، زیرگذر رو آب گرفته. طراحی شهرسازی دوستان عزیزی که دانشگاه دارن شهرسازی میکنن درس بخونید آجی، شما که انتخاب کردید به این وضع دچار نشید. آره خلاصه ما الان داریم میریم، در واقع دارم میرم سر کار ولی بعدش تمرینم دارم، بنابراین میشه اینا رو با هم دوتا یکی کرد گفتش که دارم میرم تمرین امروز چیه؟ باریکلا جلو بازو پشت بازوه و بیشک قراره که تمرین فوق العاده جوابی باشه. از الان نوید این قضیه رو میدم. بعد فقط
معمول اشتباهی که هفته پیش کرد نمیشه گفت آنچنان اشتباه، ولی خب فکر کرد دیگه. من پشت بازو رو با پرسی شروع کردم که خب احساس میکنم که یکی از جوابترین پشت بازوهایی که میتونی بزنی. و اتفاقی که افتاد، چون من دوباره فردا قراره که سینه بزنم، چون اینجوری شد دیگه، ما سر اون آسیبه گفتیم که جابجا کنیم، به جای پایه بیام یه چیز دیگه بذاریم، که من سینه و بک رو دارم 2 بار تو هفته میزنم و 6 جلسه‌ای هم داریم پیش میریم. سیستم اینجوریه که اگر من الان بیام مثلا پشت بازو رو با پرسی شروع کنم، گرفتاری که پیش میاد اینجاست که سینه من هم به میزان قابل توجهی درگیره تو این داستان دیگه، بخوای نخوای. وقتی همچه اتفاقی میفته، من اینو یه دونش روشن کنم، اوجی خیلی دیگه تاریک شد. وقتی همچه اتفاقی میفته، من فرداش با یه سینه، حالا نمیشه گفت 100% ریکاوری شده که اصلا، یعنی منظورم اینه که خب سینه وقتی فاصلش اینجوری اصلا 100% امکان نداره ریکاوری بشه، ولی با یه سینه مثلا 70% ریکاوری هم نمیرم رو تمرین. میدونی چی میگم؟ این بعدیه داستانش اینجاست. سر همین آجی گره خورده ترکیده شهر چرا یهو. آره اشکال نداره، بایستی امروز رو با یه حرکت دیگه غیر از پرسی شروع کنیم. حالا برم ببینم فاز و مود چیه دیگه، چی به نظر میاد که منطقی بیاد با هم دیگه بزنیم. آره خلاصه ما حالا بریم ببینیم میتونیم اصلا برسیم به مقصد و این شکلی. میبینم باشگاه، میبینم.
مثلا دختره بیان مثلا در یک ساله میگه مثلا یعقوب دوست داری مثلا مقاله بگه نه من با امام حسن ارتباط بیشتری شاید به نظر بیاد که حاجی چی شد؟ چرا یه چیزی عوض شد اینجا؟ آره امروز رفتم آرایشگاه. نه شوخی کردم. چیز شد، قرار بود که ما جلو بازو پشت بازو بزنیم ولی سینه زدیم و من واقعا تا لحظه‌ای که برسم تو باشگاه و حتی تو حین گرم کردنم سیستم این بود که حاجی من جلو بازو پشت بازو بزنم، ولی یه گپ خیلی کوتاه با رفیقم و یه منطقی که واقعا منطقی بود، یعنی توجیه شدم که راست میگه، توجیه شدم که دلیل منطقی داره میاره. برگشت گفتش که من برگشتم گفتم حاجی میخوام پشت بازو پرسی شروع نکنم همونجوری که اومدنی صحبت کردیم، رو حساب این که من فردا سینه دارم، نمیخوام سینه رو اونقدی درگیر بکنم که بخواد مثلا افکت بکنه تمرین سینه فردامون. و برگشت گفتش که خب حاجی تو در هر صورت که حالا چه پشت بازو پرسی بزنی چه مثلا چه من با یه حرکت پشت بازو دیگه شروع بکنی تو به هر حال پشت بازو درگیره دیگه. گفتم خب آره باید هم درگیر بشه دیگه. گفت تو یکی از عضلاتی که نیاز داری تو سینه پشت بازوته، به هر صورت تو میخوای پشت بازوتو امروز درگیر بکنی، بخوای نخوای داره تمرین سینه تو افکت میکنه. بعد گفتم خب حاجی من فاصله سینه قبلیم به این، یعنی من شنبه سینه زدم امروز دوشنبه است. گفت خب تو باید ببینی ریکاوری شدی یا نه، اصلا کاری به اون قضیه که مثلا فاصله حتما بیشتر از 2 روز باشه و اینا نه. بعد یه ذره رفتم زیر همینجوری پرسینه هالتر و اینا، یه خورده مثلا وزن رو تکوندم، دیدم نه حاجی ریکاوری شدم، یعنی تو اون لولی از ریکاوری هست که بگم که مثلا آقا دمش کم باشه من میتونم امروز یه تمرین حالا قابل قبولی رو جلو ببرم. و نتیجه این شد که سینه بزنیم رو همون منطقی که میگفتم بهت، مثلا تو یه کاری رو میخوای انجام بدی، یه متدی رو میخوای بچینی، یه بنفیتی باید برات داشته باشه که منطقی و درست حسابی باشه. یعنی مثلا تو بدونی آقا من اگه این کارو بکنم نتیجه بهتری میگیرم. و دقیقاً من یعنی میدونی چی، سفتی نکنی، دوگیم بازی در نیاری سر اینکه نه ببین اگر که فاصله یک عضله بزرگ تا مثلا فلان بشه نه این چی کار بکنی اینا، این چیزا رو نه اینکه حالا آنچنان بهش توجه نه، ولی یه طوری بچینی که منطقی به نظر بیاد، کار در بیاد. میدونی چی میگم؟ و من
واقعا اونجا توجیه شدم که نه واقعا حتی با این که مثلا من هیچ وقت با فاصله یه روز ریکاوری سینه نزدم، اینجوری پشت سر هم یکی در میون، ولی اینجوری بودم که نه تو سینت شاید حالا نمیشه گفت ریکاوری 100%، ولی ریکاوری شده که امروز بتونی وضع تکون بدی و منطقی بود برام که اینکه خب ببین اولویت من نقطه ضعف دیگه، خب یعنی سینه است. وقتی اولویت من یه چیزیه که من باید بذارم اول، بنابراین جلو بازو پشت بازویی که رفته تو اولویت مثلا دوم سوم طبیعتاً میره توی جای قرار میگیره که حالا اگر با یه ریکاوری کمتری اومدی باش مواجه شدی اشکال نداره، چون تو قراره نقطه ضعف رو پر کنی. بنابراین دلیل موجهی نیست که من بیام بگم که آها خب من امروز جلو بازو پشت بازو بزنم، حالا با یه پشت بازوی کمتر ریکاوری شده برم سینه بزنم، تا اینکه من یه سینه بزنم که پشت بازو توش درگیره و حالا پشت بازوی یه خورده مثلا تو این سینه با اینکه عضله هدف نبوده ولی جزء عضلاتی بوده که درگیر بوده، فرداش برم پشت بازو بزنم. شاید کیفیت مثلا اون چنانی که مثلا من زمانی که چه میدونم توی چند مدت پشت بازوم درگیر نبوده و ریکاوری خوب شده رو نداشته باشه، ولی خب چون اولویت من نیست بهترین حالت اینه. و آره جدای از پرحرفی این شد که ما انتخاب کردیم که چی بزنیم؟ سینه بزنیم. و اینترو گرچه ربطی به خود ویدیو نداره ولی اندرزی درش نهفته است. نه دیگه، حالا فهمیدیم که چه میشه کرد اینجوری بکنیم، فهمیدیم که میشه انعطاف پذیرتر از این حرفا بود. آره خلاصه ما داریم از هوازی برمیگردیم. امروز شکم نزدم روی حساب که شکم دیروز رو یه طوری زدم که مثلا نه اینکه حالا بشه جا به جا که، ولی اینجوری هم که حالا خیلی هم شکم، چون شکم هم به هر حال عضله است، بازی ریکاوری میخواد دیگه. تو هر روز شکم بزنی به نظرم ایده باحالی نیست. یه روز زرمیون باز اوکی ترم، یه روز زرمیون شکم میزنیم، کم کم دارم برمیگردم به همون متد، حالا فعلا پا تا عد بشه دیگه، یعنی همون متد هوازی شکم و مثلا میت سکشن هم دارم تقریبا دیگه میبینی دیگه، وزن آزادا رو دارم برمیدارم. تا چند روز حالا این هفته اخیر رو داشتم چیز میکردم، کم دستگاه بزنم که گوساله آجی، آره که چیز نشه زیاد این آسیبه دوباره بر نگرده. ولی الان اینطورم که حالا وقتی میشه انجام داد خب چی دیگه، چرا بهونه آورد. آره مراقبت کنید و میبینمتون تا ویدیوهای دیگه.